اون عشق نبود، مالکیت بود. این من گفتنت بود همسه. اما توی رابطه من و عظیم ما وجود داره. اعتماده، دوست داشتنه، آزادی نفس کشیدنه، نزدیک بودنه. اما تو این چیزا رو نمیفهمی همسه، چون تو یه آدم خودخواهی. صداقت. بین شما دوتا صداقت نیست. بین پیوندتونم نه، چون از اساس دروغه. دروغ بزرگ تو. اگه بینتون دوست داشتنه، پس برو بهش واقعیت رو بگو.